سلام. امروز 12مین روز از مهر ماه سال 1404 و اینجا محل دائمی نمایشگاه‌های بین‌المللی تهران و ساعت دقایقی از 11 گذشته و مراسم افتتاح 24مین نمایشگاه بین‌المللی تأسیسات، تهویه مطبوع و سیستم‌های سرمایشی و گرمایشی با حضور فرماندار تهران، با حضور معاون صنایع عمومی وزارت سمت در محل دائمی نمایشگاه بین‌المللی تهران در حال افتتاح است. بله، مراسم برش روبان انجام شد. این نمایشگاه تا 15 مهر ماه ادامه داره و اینکه این هم نشان اکسپو 2027 بلگراد هست که در اینجا گذاشته شده.